هم چه کارم؟ من بودم علیزاده، من فروختم. خب الان دو تا بچه دارم، هر چی در میارم خرج دو تا بچه هم میکنم، تصریف میکنم، مثل خودم بدبخت نشن. یعنی که منو فروختن و من هر چی سعی میکردم که بیام از اونجا بیرون و نمیذاشتم. سال 1345 به سفارش سازمان زنان ایران فیلمی به نام قلعه شروع به ساخت میکنه. همزمان با فیلم تهران پایتخت ایران است. اما فیلم تهران پایتخت ایران است توقیف میشه و در پی اون ساخت فیلم قلعه هم متوقف میشه. این دو فیلم لایه‌های تاریک و سیاه تهران رو نشون میداد و با اون چیزی که تلاش میشد از ایران و به خصوص تهران ترسیم بشه تفاوت زیادی داشت. ما تو این جمع شیم نجات بگیریم، بگیم بریم راهش. زنهای بدی هم، مردهای بدی هم، مطلق میگن. ما دوقع نجیب که نمیدونیم که همش یه حرفای بدی میزنن به ما. بعد از انقلاب 57 شیردل به آرشیو این فیلم دسترسی پیدا میکنه و با همون میزان فیلم برداری که شده بود نسخه 18 دقیقه‌ای از فیلم رو تدوین میکنه که در سال 59 اکران میشه. مستندی با عکس‌های هنرمندانه و غمبار کاوه گلستان از روسپی خانه تهران. قبل از دیدن ویدیو ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و با گذاشتن لایک و کامنت از ویدیوهای ما حمایت کنید. بله، این فیلم جنجالی در مورد شهر نو بود. قلعه ای که در شروع ساختش اونقدر هم بدنام نبود و اتفاقا جای مصفایی بود به دستور محمد علی شاه قاجار برای اسکان خانواده شاه ساخته شده بود که به محله قجرها معروف شد. اون زمان این محله توی حومه شهر تهران قرار داشت و در زمان احمد شاه قاجار به جهت احداث دروازه قزوین دروازه نامیده شد. به خاطر اینکه خارج از دروازه شهر بود به تدریج محلی برای خلافکارها شد. با فروپاشی قاجار در ایران ناگهان جمعیت زنان روسپی افزایش زیادی پیدا کرد و باعث شد که این محله گسترش پیدا بکنه. علتش هم این بود که رضا شاه با حرمسرای قاجار مخالف بود. زمانی که به حکومت رسید، حرمسرای قاجاریان رو متلاشی کرد و همه زنهای حرمسرا رو از دربار اخراج کرد. محل حرمسرا درست در جایی بود که امروزه وزارت امور دارایی قرار گرفته، یعنی نبش ناصر خسرو و خیابون باب همایون و شمال کاخ گلستان که تخریب شد و به جای اون وزارت دارایی ساخته شد. در نتیجه صدها زن و دختر حرمسرا که جا و مکانی نداشتند به سمت دروازه قزوین رفتند و اونجا ساکن شدند. خیلی از اونها توی بیماری و فقر مردند. تعدادی که ثروتی داشتند با شاهزاده های قاجار و افراد متمول ازدواج کردند و خیلی هاشون به روسپیگری رو آوردند. با همه اینها تا اون زمان محله شهر نو همچنان کم اهمیت بود و اونقدرها گسترده نشده بود. در دوره رضا شاه بخشایی از این محله نیمه ویرون بازسازی شد و مرکز تن فروشان تهران شد. حکومت هدف خودش رو از اجرای این تصمیم کنترل تن فروشی توی ایران اعلام کرد و رضا شاه به شهربانی دستور داد که تن فروشان رو از تهران خارج کنه و در بیرون دروازه قزوین در محله قجرها اسکان بده. در زمان حکومت رضا شاه فردی به نام زال محمد با آوردن برخی زنها از جاهای دور و نزدیک این محل رو به یک کانون فاحشه‌گری تبدیل کرد. در اون زمان رضا شاه در صدد جمع‌آوری روسپی‌ها برآمد و قسمتی از قلعه تخریب شد و قلعه محله‌ای از شهر شد. ارباب جمشید که از متمولین زرتشتی بود برای خیلی از این زنهای بی سرپرست خونه هایی ساخت و دو تا خیابون اصلی رو آسفالت کرد که کم کم اسم محله جمشید رو روی این محله به جا گذاشت.
در سالهای 1330 تا 1357 بخش عمده شهر نو متعلق به شخصی به نام محمد اسکناسی شد. توی جنگ جهانی دوم سربازان متفقین تعدادی از زنای جنگ زده لهستانی رو که مثل آواره‌های جنگی در میدان ژاله پیشین اقامت داشتند برای روسبیگری به شهر نو آوردند و توی انتهای خیابان دوم شهر نو کوچه‌ای به نام کوچه لهستانی ها شهرت پیدا کرد. این محله در طول تاریخ اسم‌های مختلفی رو تجربه کرد. شهر نو، قلعه شهر نو، قلعه زاهدی، قلعه، قلعه خاموشان، محله جمشید، محله قجرها و زنهای ساکن اونجا رو ساکنان محله غم هم مینامیدن. خیابونهای اصلیش خیابون حاج عبدالمحمود، خیابون قوام و خیابون راهپیما و خیابون جمشید. این محله خیلی هم کوچیک نبود. 135 هزار متر مربع مساحت داشت و دو تا قسمت اصلی و فرعی داشت. قسمت اصلی 4 تا خیابون اصلی داشت: کمیل و استخر و قنات و قوام که هر کدوم 36 کوچه و تو هر کوچه 30 تا 50 تا خونه وجود داشت و هر خونه هم چندین خانواده رو همزمان جا می داد. گاهی وقتا توی یک اتاق چند نفر با همدیگه زندگی میکردن. محله جمشید به دو تا بخش دیگه هم تقسیم میشد. بخش قلعه و نجیب خونه. در واقع قلعه محل کار و نجیب خونه محل زندگی عادی روسپی ها. با درجه روسپیگری خیلی کمتر. ده ها تماشا خونه و کافه هم توی خیابون جمشید و شهر نو و خیابون های سیمتری احداث شد. دو تا سینما هم در اطراف اون آغاز به کار کردن. محله شهر نو محل تجمع تنفروشا و قاچاقچیا و معتادها بود و اطرافش هم ده ها کافه و سینما و کاباره و تماشاخونه از جمله کاباره شد. خانم رئیس ها کسایی بودن که مدیریت محله رو داشتن که خونه و تعدادی زن روسبی براشون کار میکردن. کم کم اینها شروع کردن به گسترش دادن روسبیگری توی شهرهای دیگه و کانونهای دیگه هم توی شهرهایی مثل آبادان و اهواز و شیراز و گنبد کابوس و بندرعباس شکل گرفت. به خاطر شیوع بیماری‌های خیلی زیاد در این محله توی سالهای 46 و 47 که حدود 1500 تا زن توی این محله زندگی می‌کردن، قانونی اومد که اونها رو موظف میکرد به دریافت کارت سلامت که باید هفتگی برای تمدید اون به درمانگاه میرفتند و هر 6 ماه یک بار هم آزمایش خون میدادند. علارغم این که فحشا و کسب درآمد از اون توی قوانین کشور ممنوع بود و جرم به شمار میرفت، ولی شهربانی فعالیت شهر نو رو به عنوان یک کسب و کار به رسمیت شناخته بود و شهرداری هم به واحدهای صنفی اون جواز کسب و حتی خدمات شهری ارائه می‌کرد. حتی زنای روسبی برای ورود به شهر نو بایستی چند تا سازمان و نهاد مختلف مصاحبه می‌دادن و بعداً به کلانتری 15 که یک پاسگاه توی شهر نو بود برای تصمیم گیری نهایی و صدور کارت معرفی می‌شدن. به دلال‌ها و رئیس‌های شهر نو هم اصطلاحاً خانم رئیس می‌گفتند که چند تاشون اینها هستند: ملکه اعتزادی، پری آژدان قضی، سیمین بی ام و، پری بلنده، پری سیا، مژگان سوخته، شیرین سلطانی. ولی موضوع به اینجا هم ختم نمی‌شد. خیلی از این خانم رئیس‌ها با دربار هم ارتباط داشتن و حتی توی اتفاقات سیاسی مهم کشور هم ازشون کمک گرفته می‌شد. ملکه اعتزادی و پری آژدان قضی از معروف‌ترین دلالان شهر نو بودن که توی کودتای 28 مرداد نقش داشتن. روسپیا و خانم رئیس‌ها توی تظاهرات عصر 27 مرداد و همچنین 28 مرداد توی کودتا حضور داشتن. ملکه اعتزادی روی جیپ شعبان جعفری به تحریک مردم برای پیوستن به جمعیت می پرداخت. مهدی بازرگان وقایع اون روز رو اینطور توصیف میکنه که توی اون روز کذا توی منزل آقای دکتر صحابی تو خیابون امیریه بودم. اونجا اتوبوسی رو دیدم که از طرف شهر نو می اومد و عده زنای معلوم الحال شعار به نفع شاه می دادن. عمل و حرکت اون زنها رو البته نمیشه قیام ملی نامید و به طریق اولا زنای روسبی احساس ملی و قیام سرشون نمی شده و مسلماً مزدور و اجیر بودن.
اونها حتی جز دسته‌ای بودند که به سمت منزل محمد مصدق حرکت کردند و توی اشغال خونه اون نقش مهمی ایفا کردند. توی مسیر هم به دفتر روزنامه باختر امروز و حزب ملت ایران که از هواداران مصدق بود یورش بردند. بعد از کودتا خیلی از نقش‌آفرینان مورد توجه دولت زاهدی قرار گرفتن و زنای شهر نو هم یه سهمی بردن. از جمله دیواری که اطراف شهر نو کشیده شد و پاسگاهی که از سوی شهربانی توی ورودی شهر نو ساخته شد که امنیت بیشتری برای اونها تأمین بکنه. به همین دلیل مدتی هم محله به نام قلعه زاهدی معروف شد. حتی ملکه اعتزادی از خانم رئیس‌های معروف شهر نو بعد از تصرف رادیو تهران روز 28 مرداد توسط روسپی‌ها و کودتاگران به سخنرانی توی رادیو به نفع شاه پرداخت و بر علیه مصدق که قبل از اونم زاهدی سخنرانی کرده بود. الله یار خان صالح تو جلسه دادگاه مصدق بعد از کودتای 28 مرداد حضور داشته و میگه که سرتیب آزموده برای تحقیر مصدق ملکه اعتزادی رو به جلسه دادگاه میاره، در حالی که مصدق مشغول دفاع از خودش بوده و به دلیل سردی هوای سالن میلرزیده. ملکه اعتزادی از بین حضار بلند میشه و میگه آقای دکتر مصدق، ادعا میکردید بیدی نیستید که از این بادا بلرزید، حالا چرا از هیبت دادگاه میلرزید؟ مصدق در پاسخش میگه عفیفه خانم، منار جنبونم قرنهاست میلرزه ولی پابرجاست. بعد از انقلاب 57 مردم جلوی شهر نو تظاهرات میکنن و نیروهای انتظامی با تیر هوایی اونها رو متفرق میکنن، اما باز هم مردم خواستار تخریب این محله میشن. توی مرداد 1358 مصادف با ماه رمضان شهر نو تعطیل میشه و بعد از اون هم دیگه باز نمیشه. توی اون زمان 2400 تا زن توی این محله مشغول بودن که 1200 نفرشون کارت تردد داشتن و حدود 9000 مرد هم توی شهر نو شاغل بودن. 21 تیر ماه 1358 ساعت 1 بامداد چند تا از سردسته های روسپی خانه ها از جمله سیمین بی ام و، پری بلنده، اشرف چارچشم، شهلا آبادانی و پری سیاه اعدام شدند. نحوه اعدامشون ذکر نشده ولی احتمالاً تیرباران شدند. در پرونده اونها اومده که به جرم یک عمر فحشا و فساد، خرید و فروش دختران خردسال و زنان گول خورده و اخبال شده، دایر کردن مراکز فحشا و اشرتکده های مختلف که موجب انحراف نسل جوان این مملکت شده، مفسد فلعرض شناخته شده و به اعدام محکوم می‌گردند. ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید و ممنون از حمایت های همیشه گیتون. به سعدستا منو فروختم، بعد از سعدستا فرار کردم رفتم آبادان. دو دفعه اومدم منو گرفتنم سعدستا به ضرب کتک و به ضرب کمانتری و به ضرب پور منو آوردن. یعنی همینجور سرپا توی خیابون عبور مردم مردم میدم چی کار کنیم؟ گشنه ای علاج نداریم. ای آهوی ایمه بزن چرخی بشین روزانوی ایمه.